گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 291. جان عاشقان شیفته لقای تو، ای دل و جان عاشقان شیفته لقای تو، سرمه چشم خسروان خاک در سرای تو، مرهم جان خستگان لعل حیات بخش تو، دام دل شکستگان طره دلربای تو. زلف و خال تو رفت دل همه جهان، در سر زلف و خال تو رفت دل همه جهان، کیست که نیست در جهان عاشق و مبتلای تو. دست تهی به درگهت آمده ام امیدوار، دست تهی به درگهت آمده ام امیدوار، لطف کن ارچه نیستم
در خور مرحبای تو. جام جهان نمای من روی طرب فزای توست، گرچه حقیقت من است جام جهان نمای تو.
جام جهان نمای من روی طرب فضای توست. جام جهان نمای من روی طرب فضای توست. گرچه حقیقت من است جام جهان نمای تو. نیست عجب اگر شود زنده عراقی از لبت. نیست عجب اگر شود زنده عراقی از لبت. کآب حیات می چکد از لب جان فزای تو. امید منم ما این مدلی پرخون، ما این مدلی پرخون از جور پریروی دیوانه زنجیری آشفته گیسوی یان یاغ جان یان یاغ جان امید من جانم گلزار امیدم سوخت، گلزار امیدم سوخت از برق سیاه چشمی در دشت جنونم برد خال و خطاهویی
صبری که مرا حاصل از گوش نشینی شد، برباد بدادان من، برباد بدادان من با گوشه ابروی یا هر دم که خزان خواهد، هر دم که خزان خواهد تاراج کند عمرم، آن شاخ گل رعنا مستم کنن از بوی بسیار جفا کردم، بر خویش و خطا کردم، دانستم و دل بستم، بر همچو تو بدخویی عزیز من جان
تنها به چمن خیزید یاران که اماد امسال شد سایه دیواری شد خاک سر کوی امید من دل سوختگان را خبر از عشق تو نیست، دل سوختگان را خبر از عشق تو نیست، مشتاق هوا را اثر از عشق تو نیست. در هر دو جهان نیک نظر کرد دلم، در هر دو جهان نیک نظر کرد دلم، زان هیچ مقام برتر از عشق تو نیست.
ترسم که همیشه شاد و همیشه خوش باشید. برنامه‌ای که شنیدید گلهای رنگارنگ شماره 291 بود که به اهتمام آقای جواد معروفی با شرکت خانم مرضیه و آقایان محمودی خونساری و رضا برزنده تنظیم گردیده. اشعار از عراقی، آهنگ و ترانه از شیدا، گوینده روشنک.